بین سالهای 1914 تا 1918 میلادی نیروهای بریتانیایی و سربازان هندی با ترکان عثمانی در بین النهرین عراق کنونی جنگیدند. پس از شکست‌های فراوان، بریتانیا سرانجام در مارس 1917 بغداد را تصرف کرد. این نقطه اوج یک لشکرکشی طولانی و تلخ بریتانیا همراه با نبردهای طاقت فرسا در یک آب و هوای سخت بود. ایران توسط امپراتوری‌های بریتانیا و روسیه در سال 1907 به دو حوزه نفوذ تقسیم شده بود. قبل از ورود عثمانی‌ها به جنگ جهانی اول، انگلیسی‌ها حقوق انحصاری میادین نفتی در جنوب غربی ایران را به دست آورده بودند. خط لوله نفت برای انتقال آن در امتداد رودخانه کارون به آبراه اروندرود می‌رفت و پالایشگاه‌های مستقر در جزیره آبادان نیز در این منطقه بود. با این حال بخش بزرگی از اروندرود از طریق بین النهرین تحت حاکمیت عثمانی‌ها بود و این موقعیت خطوط لوله‌ها را در برابر تهاجم آسیب پذیرتر کرد. علاوه بر این، نفوذ فزاینده آلمان در منطقه ناشی از ایجاد راه آهن برلین بغداد باعث نگرانی لندن شد. با این حال دولت عثمانی قادر به کنترل کامل بین النهرین نبود و دائما درگیر اختلافات مرزی با همسایه‌اش ایران بود. بنابراین سیاست محلی عمدتاً توسط قبایل محلی عرب تعیین می‌شد. بعدها در 14 نوامبر 1914 دولت عثمانی جنگ مقدسی را به نام جهاد علیه دشمنان اسلام به استثنای نیروهای محور اعلام کرد که برخی از اعراب عثمانی را تحت تأثیر قرار داد تا به آنها وفادار بمانند. پس از تصمیم دولت عثمانی برای ورود به جنگ جهانی اول در جبهه آلمان، بریتانیا نیروهایی را برای حفاظت از منابع نفتی خود در بین النهرین داخل مرزهای عثمانی اعزام کرد تا در نوامبر 1914 یک لشکر هندی بندر بصره را اشغال نماید. در اوایل صبح روز 12 آوریل 1915 سلیمان عسکری فرمانده عثمانی بین النهرین به اردوگاه بریتانیا در شعیبه حمله کرد. روز بعد انگلیسی‌ها به مواضع دفاعی او هجوم برده و بر نیروهای عثمانی غلبه کردند. تلفات عثمانی‌ها 2400 کشته و زخمی یا اسیر و همچنین 2 قطعه توپخانه بود. سلیمان عسکری ناامید و مجروح در بیمارستان بغداد به خود شلیک کرد و به جای او سرهنگ نورالدین در آوریل 1915 به فرماندهی بین النهرین منصوب گردید. هنگامی که لشکر دوم وارد شد، فرمانده بریتانیا ژنرال سر جان نیکسون به عمق بین النهرین پیشروی کرد. بریتانیا معتقد بود که یک کمپین نظامی موفقیت‌آمیز در اینجا به تحریک کردن اعراب علیه ترک‌ها کمک می‌کند. یکی از لشکرها از رود فرات به سمت ناصریه حرکت کرد و لشکر ششم به نام پونا به فرماندهی سرلشکر چارلز تاونشند 160 کیلومتر در امتداد رودخانه دجله تا امار پیشروی و آنجا را در 4 ژوئن 1015 تصرف کرد. انور پاشا فرمانده کل ارتش عثمانی نگران سقوط احتمالی بغداد و متوجه اشتباه دست کم گرفتن لشکرکشی بین النهرین نیز بود. بدین ترتیب ارتش ششم عثمانی در 5 اکتبر 1015 به فرماندهی یک ژنرال 72 ساله آلمانی به نام کولمار فون در گولز ایجاد شد. در اماره به تاونشند دستور داده شد که ابتدا به سمت کوت و سپس بغداد در حدود 400 کیلومتر دورتر ادامه دهد. لشکر او در 28 سپتامبر 1015 وارد کوت شد و خسارات سنگینی به ترک‌ها وارد کرد. تا اواسط نوامبر تنها 40 کیلومتر از بغداد فاصله داشت. اما تنها یک لشکر برای چنین عملیاتی به اندازه کافی قوی نبود. بیماری و کمبود توپخانه، مهمات و تدارکات نیروهای تاونشند را به شدت تضعیف کرده بود. حتی اگر می توانست بغداد را تصرف کند، ذخیره یا پشتیبانی لوجستیکی لازم برای حفظ آن را نداشت. در اواخر نوامبر 1915 تاونشند توسط ترک‌ها به فرماندهی نورالدین در تیسفون متوقف شد و با متحمل شدن خسارات سنگین تصمیم گرفت به کوت عقب نشینی کند. در اوایل دسامبر 1915 نورالدین پاشا 10,000 سرباز تاونشند را محاصره کردند. برای چند هفته بعد آنها حملاتی را علیه کوت‌العماره آغاز و تلفات ثابتی را بر پادگان وارد نمودند. نورالدین پاشا سربازان دیگری را به پایین رودخانه فرستاد
تا از حرکت انگلیسی‌ها برای کمک به پادگان جلوگیری کند. غذا و آذوقه بریتانیایی‌ها تنها برای 2 ماه و نیم دوام داشت و کم کم گرسنگی را حس می‌کردند. در ژانویه سال 1916 میلادی انور پاشا سرهنگ خلیل پاشا را جایگزین فرمانده نورالدین کرد. در همین حال 2 لشکر هندی معروف به سپاه دجله به فرماندهی ژنرال سر فنتون آیلمر برای نجات نیروهای محاصره شده در کوت اعزام شدند. 19,000 سرباز سپاه دجله اولین اقدام بزرگ خود را در شیخ سعد، جایی که 22,000 ترک در کنار رودخانه دجله پادگان دفاعی ایجاد کرده بودند، آغاز نمودند. سرلشکر جورج یانگ هازبند در هر 2 طرف رودخانه با ناوگانی از قایق‌های توپدار و کشتی‌های تدارکاتی حمله را شروع کرد. به دلیل نبود هر گونه زمین مرتفع، نیروهای بریتانیایی باید مسیر خود را در میان مه جستجو می‌کردند. هازبند در تلاش برای مدیریت نبرد در 2 طرف رودخانه نتوانست نیروهای خود را به درستی راهنمایی کند و حمله او با خسارات سنگین در هر 2 ساحل شکست خورد. با اینکه حمله مجدد در روز بعد نیز با شکست روبرو شد، در شب 8 ژانویه انگلیسی‌ها از دیدن سنگرهای خالی عثمانی غافلگیر شدند. در واقع ترک‌ها شاید به دلیل ترس از قدرت بالای بریتانیا یک شب تصمیم به عقب نشینی گرفته بودند. آیلمر پیشروی کرد و به سرعت به حنا در حدود 16 کیلومتری کوت رسید. با این حال باز نتوانست در حنا و همینطور نبردهای وادی و دوجیله بین 13 تا 21 ژانویه 1916 محاصره کوت توسط عثمانی را بشکند. حملات بیشتر توسط نیروهای امدادی در ماه مارس و آوریل همگی با تلفات سنگین شکست خوردند و در حدود 23,000 نفر از نیروهای بریتانیا جان خود را از دست دادند. در 19 آوریل مارشال فون در گولتز بر اثر وبا درگذشت. همینطور پادگان کوت هم از گرسنگی و شیوع بیماری در شرایط سختی بود. بدون هیچ امیدی برای کمک به تانشند دستور داده شد تا مذاکرات صلح را با ترک‌ها آغاز و پادگان شروع به انهدام مهمات و تجهیزات خود کند. در 29 آوریل پادگان تسلیم و 13,000 انگلیسی و هندی به اسارت گرفته شدند. 1/3 آنها بر اثر بیماری، سوء تغذیه و خشونت از بین رفتند و این گونه یکی از بدترین شکست‌های امپراتوری بریتانیا در جنگ رقم خورد. سپاه دجله به بصره، جایی که انگلیسی‌ها باقی مانده سال را صرف بازسازی نیروهای خود کردند، عقب نشینی نمودند. گرمای شدید در بین النهرین و امکانات ضعیف پزشکی، کمبود آب سالم و وجود حشرات منجر به افزایش تلفات بر اثر بیماری گردید. دولت بریتانیا کنترل کمپین نظامی در بین النهرین را از ستاد فرماندهی هند به دست گرفت و در ژوئیه 1916 سر فریدریک مود را به عنوان فرمانده تعیین کرد. ژنرال مود رهبری باهوش بود که نیروهایش را با افزایش توپخانه و بهبود پشتیبانی لوجستیکی، پزشکی و حمل و نقل تقویت کرد. در 13 دسامبر 1916 فریدریک مود پیشروی دوم را به سمت هر 2 ساحل دجله با یک نیروی انگلیسی هندی 150,000 نفره آغاز کرد. خلیل پاشا توانست بیشتر نیروهای خود را بر علیه ژنرال مود در نزدیکی کوت متمرکز کند. با این حال بریتانیا پیشروی خود را به سمت ساحل دیگر دجله تغییر داد و بیشتر نیروهای عثمانی را دور زد. در اوایل فوریه 1917 نیروهای بریتانیا شروع به نزدیک شدن به کوت کردند. آنها ساحل رودخانه در جنوب کوت را پاکسازی نمودند، اما پیشروی در کرانه شمالی دجله به تأخیر افتاد. ژنرال مود تصمیم گرفت از رودخانه عبور کرده تا ارتباطات عثمانی را با بغداد قطع کند و شهر را محاصره نماید تا نیروی ساحلی شمالی اجازه داشته باشد به پیشروی خود ادامه دهد. حمله از طریق آب و خاک در 23 فوریه 1917 آغاز شد و بریتانیایی ها توانستند بر عثمانی ها غلبه کرده و آنها را به اندازه کافی به عقب برانند تا امکان ساخت یک پل برای انتقال افراد و تدارکات در عرض رودخانه فراهم شود. تا شب 2 لشکر در آن سوی رودخانه توانستند به سمت کوت حرکت کنند. ترک ها روز بعد کوت را رها نموده و شروع به عقب نشینی به سمت بغداد کردند. در مارس 1917 فرمانده مود به رودخانه دیاله درست در جنوب بغداد رسید. در اینجا او افراد خود را چنان ماهرانه مستقر کرد که ترک‌ها مجبور شدند بدون درگیری اساسی خطوط خود را ترک کنند.
بدین ترتیب در 11 مارس نیروهای انگلیسی وارد شهر بغداد شدند. عثمانی‌ها به شمال عقب نشینی کرده و مقر خود را در موصل برقرار کردند. بریتانیا در اواخر فوریه 1918 حمله خود را از سر گرفت، اما در آوریل پس از اینکه مجبور شدند نیروهای خود را برای پشتیبانی به فلسطین انتقال دهند، این حمله ها کاهش یافت. یک هفته پس از سقوط بغداد، ژنرال مود اعلامیه ای را صادر کرد که غالباً نقل شده است حاوی این جمله معروف بود: ارتش‌های ما نه به عنوان فاتح یا دشمن، بلکه به عنوان آزادی بخش به شهرها و سرزمین‌های شما می‌آیند. فردریک مود نیز در 18 نوامبر بر اثر بیماری وبا درگذشت. با شروع مذاکرات آتشبس، بریتانیا تلاش کرد با تجدید پیشروی موقعیت چانه‌زنی خود را تقویت کند. آنها ارتش ششم عثمانی را در نبرد شرقات 23 تا 30 اکتبر 1918 یک هفته قبل از امضای آتشبس مدرس شکست دادند و بدین ترتیب جنگ پایان یافت. اگرچه در آتشبس گفته میشد که هر دو طرف باید مواضع فعلی خود را حفظ کنند، بریتانیایی‌ها در 14 نوامبر 1918 برای تأمین امنیت منطقه نفتخیز موصل اقدام کرد. کمپین نظامی بریتانیا در نهایت پیروز گردید، اما با هزینه‌ای گزاف. بیش از 200,000 سرباز امپراتوری بریتانیا به کام مرگ رفتند که 85,000 نفر آن تلفات جنگی محسوب می شود. بسیاری از مردان حتی به دلایل غیر جنگی مانند بیماری بستری شدند که از این تعداد 17,000 جان خود را از دست دادند. عثمانی ها نیز 325,000 تلفات در لشکرکشی بین النهرین متحمل شدند. مرگ و میر ناشی از بیماری 2 برابر تلفات جنگی بود. اخراج عثمانی ها از این منطقه توازن قدرت چند صد ساله را متزلزل کرد. عرب که معتقد بودند اخراج عثمانی به استقلال بیشتر می انجامد و در کنار متفقین با نیروهای عثمانی جنگیدند، با معضلات دیگری مواجه شدند. علیرغم ادعاهای ژنرال مود مبنی بر آزادی بین النهرین، ارتش بریتانیا در آن منطقه باقی ماند و دولت جدید عراق برخلاف میل ساکنانش تحت قیمومت بریتانیا قرار گرفت. در سال 1920 انقلاب بزرگی در کشور رخ داد که هدفش استقلال از استعمار بریتانیا و تأسیس یک دولت عرب بود. علیرغم موفقیت‌های اولیه، در اواخر اکتبر 1920 با فوت رهبر انقلاب یعنی میرزا محمد تقی شیرازی، بریتانیا موفق شد که انقلاب را شکست دهد. با اینکه انقلاب به طور گسترده در 1920 پایان پذیرفت، اما منجر به کنفرانس قاهره در سال 1921 نیز گردید. مهمترین نتیجه کنفرانس تصمیم به اجرای راه حل شریفیان بود. عبدالله بن حسین باید قلمرو شرق رود اردن را اداره می کرد و برادرش فیصل پادشاه جدید عراق می شد. هر دو باید به دریافت حمایت مالی از بریتانیا ادامه می دادند. همچنین توافق شد که لبنان و سوریه باید تحت کنترل فرانسه باقی بمانند و بریتانیا باید قیمومت فلسطین را در غرب رود اردن حفظ کرده و به حمایت از تأسیس یک میهن یهودی در آنجا ادامه دهد. حسین شریف مکه پدر 2 پادشاه جدید قرار بود به عنوان پادشاه حجاز به رسمیت شناخته شود و عبدالعزیز آل سعود کنترل نجد را در قلب صحرای عربستان به دست آورد.